درود و مهر به کل بینندگان ارجمند برنامه‌های تلویزیون سیاحی و هنرهای مردمی. برنامه در مسیر تاریخ از پیشنهاد شما و در این نشر برنامه صحبت داریم با نویسنده خلقی جمهوری تاجیکستان برات عبدالرحمن وابسته به موضوع اهمیت استقلالیت دولتی در راه خودشناسی ملی. استاد ارجمند، در نوبت اول شما را خوش آمدید میگوییم. لطف کردید که وقت جدا کردید و به برنامه ما آمدید و نخست سوال ما وابسته به این بود که استقلالیت دولتی در راه تحکیم خودشناسی ملی چی تاثیر گذاشت؟ ببینید که ما در هیئت اتحاد شوروی هفتمین جمهوری بودیم و شماره جمهوری های اتحاد شوروی به 15 رسید. وقتی که به استقلالیت دولتی رسیدیم، بعضی نفران میگویند که استقلالیت دولتی به بسیار آسانی به دست آمد، لیکن برای جمهوری صاحب استقلال تاجیکستان استقلالیت دولتی بهای بسیار گران داشت. بها به آن خاطر که جنگ شهروندی شروع شد، ناآرامی ها سر زد، بیش از 150,000 نفر در این قربان شدند در این مبارزه ها. لیکن صرف نظر از همه این، ما صاحب دولت صاحب استقلال آزاد و صاحب دولت مستقل خود شدیم. در خریطه جهان یک دولت با نام جمهوری تاجیکستان پدید آمد با پایتخت شهر دوشنبه و 197 دولت دنیا شناختند ما را رسما که یک دولتی هست با نام دولت تاجیکستان. استقلالیت دولتی به ما کنستیتوسیای خود را داد. ما صاحب کنستیتوسیای ملی خود شدیم. ما صاحب پول ملی خود شدیم. صاحب شناسنامه ملی خود شدیم. گذشته از همه این، ما صاحب زبان ملی خود شدیم و زبان ملی ما زبان تاجیکی در قطار 197 زبان دولتی همچون زبان دولتی جهانی اعتراف کردیم. چند روز پیش یکی از پدیده‌های مهمی تاریخی در تاریخ ملت تاجیک و کلاً در تاریخ مردم آریایی این قبول گردیدن اعلامیه کوروش کبیر در فهرست یادگاری‌های میراث غیرمادی یونسکو بود. و شما یکی از مؤلفان کتابی یا کینارمان کوروش بزرگ هستید. این پدیده تاریخی و فرهنگی برای شما چی پیک بود؟ در اجلاسیه سال گذشته پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان در نزد مسئولین وظیفه گذاشتند که همین اعلامیه کوروش کبیر همچون یک پدیده نادر تاریخی، همچون یک پدیده خاطرمان تاریخی و یونسکو پیشبری شود و یونسکو این را در سطح جهانی استقبال نماید. و خوشبختانه پیام رسید که هیئت یونسکو این پدیده را پذیرفت. در کنفرانس 43 سازمان ملل متحد که یونسکو شامل آن است در سمرقند روی داد و در همین جا پیشنهاد جمهوری تاجیکستان با هم‌آوازی جمهوری اسلامی ایران قبول گردید و یونسکو در چاره‌بینی‌های نوبتی خویش پذیرایی اعلامیه کوروش کبیر را قبول کرد و این افتخار ما هست، چون که ما نیاگان به واسطه کوروش کبیر هستیم و افتخار داریم که ما نماینده های آریای تبار و فارسی زبان و تاجیک زبان این اعلامیه را استقبال میگیریم در برابر تمام مردم جهان و اعلامیه کوروش کبیر را در اروپا بسیار خوب میشناسند، در امریکا
حتی نخستین پرزیدنتاش تا ترامپ و تا دیگر همین اعلامیه کوروش کبیر را در شورابینی های خود کاربست میکنند و نام کوروش کبیر را بسیار خوب میدونند و افتخار دارند که تمدن عمومی جهانی که در آن کوروش کبیر نقش شایسته دارد با اعلامیه کوروش کبیر و تأسیس دادن دولت تمدنساز دنیای قدیم محض کوروش کبیر راه گشاد با دستاوردهای نیک خود و 72 قومی که در همان سرزمین کوروش کبیر زندگی میکردن و حرف میزدن به همانها آزادی داد، حقوق همانها را، حقوق رسمی همانها را اعتراف کرد، آزادی دین، آزادی زبان، آزادی ثروت، آزادی مثلا همون تمدن بخشید به همونا و امروز همونا تمام دنیا جشن میگیرد و ما افتخار میکنیم که تشبوس پذیرایی و قبول گردیدن همین شورابینی محض از جانب تاجیکستان با سروره پرزیدنت کشورمان امام علی رحمان پیشنهاد گردیده است. استاد این چی پیام خوب دارد در راه تحکیم خودشناسی ملی و چی خوبی دارد در راه شناخت تاجیکستان همچون یک ملت صاحب تمدن در عرصه بین المللی؟ 35 سال مقدم یکی از نخستین حجت هایی که درباره کوروش کبیر، درباره دولتداری کوروش کبیر به دست بنده افتاد و من با اون آشنا شدم. این اعلامیه کوروش کبیر بود. این اعلامیه با زبان به واسطه ما، با زبان قدیمه ما نگاشته شده است. در اونجا چندین کلمه های هستند که امروز هم با گذشت مثلا 3 دوره تاریخی، زبان مثلا قدیمه، زبان میانه و زبان نو هنوز هم به ما مثلا آشنا هستند. این میراث تاریخی به واسطه ملت ما هست و بنده وقتی که به نوشتن رمان کوروش کبیر رو آوردم، پیش از همه با دامن همون تمدن آریایی، با دامن همون تمدن آفریده کوروش کبیر چنگ زدم که کوروش کبیر، میراث کوروش کبیر از همین سرزمین ما برخسته است و از سرزمین نیاگان تاجیکان، از سرزمین ورارود برخسته توسط بلخ به ساحل خلیج فارس رفته است و در آنجا پایتخت‌های نو را زمینه گذاشتن: پسرگاد، همدان، اکباتانا و دیگر تیسفون دیرتر. اینها بنیادگذاران تمدن آریایی هستند. ما افتخار میکنیم که جهان، بزرگان جهان از عهد قدیم سر کرده، حتی اوریپید، اسخیل، سوفوکل کوروش کبیر را میدونید. اسخیل فارس ها گفتگی دراما دارد. در همونجا درباره دورا و درباره کوروش و درباره همون شخصیت های تاریخی گفتگی هست. یعنی ما افتخار میکنیم که همین گذشته ما، با گذشته تاریخی ما رو آوردن، با صحیفه های زرین تاریخی ما رو می آورند. اهل جهان همین را بار دیگر ورقگردان میکند و با مردم تاجیک آشنا می شود و می فهمد که تشبسکار و راهکشای همین شورابینی که یونسکو پیشواز گرفته است محض تاجیکستان، محض تاجیکان هستند. استاد شما یک نقطه خیلی جالب قید کردید، گفتید که اولین غایه یا ایده نوشتن یک اثر تاریخی از آن شروع گردید که شما برخوردید با اعلامیه حقوق بشر کوروش کبیر.
این واقعیت چگونه بود و چی خیلی پیدا شد امین فکر در سر شما که محض درباره کوروش کبیر مطلب نویسید و چرا که چگونه دریافتید وقتی که آموختید اعلامیه کوروش کبیر و شخصیتی کوروش کبیر را؟ اگر من قصه کنم قصه بسیار دراز است. ببینید که من هنگام کودکی یک کتابخانه دیه بود. پدرم مدیر دیه مکتب بود، مدیر مکتب. همون در کتابخانه قلف کهنه داشت و همون رو میکشد و من در آمده به همون کتابخانه که در بالاش تارهای عنکبوت آویزان بود، همین کتابهای چنگ زده رو ورق میگردوندم. من شاید صنفای 4-5 بودم که در همونجا یک کتاب تاریخی رو ورق گردان کردم که در اونجا همون صورت کوروش کبیر و تومیریز پدید اومد و من جستجو میکردم اینو کی باشن، از کجا پدید اومد این صورت. و در نتیجه هنگام تحصیل در مکتب عالی کتاب گیرداد به دستم افتاد و من فهمیدم که همین صورتی که من دیدم صورت کوروش بزرگ بوده، صورت کوروش کبیر بوده و من پیوسته جستجو میکردم. این نویسندگی این نیست که همون قلم میگیرید و در ورق می نویسید. نویسندگی این مثل همون کافتن زر است. میکوبید ماشین خوکه بر کنار میتودید و شاید که 1 گرم مثلا همون زر به دستتان افتاد. و من هم تقریبا 50 سال یا کمتر همین رو میجستم، میکفتم، هر چیزی که میافتم گرد میآوردم. درباره کوروش کبیر معلومات نامه های تاریخی هست و لیکن کتیبه های کوروش کم است. همگی 4 کتیبه هست. وقتی که من رمان کوروش کبیر رو تمام کردم و برای خواندن دادم، یک نسخه به استاد مومن قناعت دادم. استاد مومن قناعت رئیس اتفاق بود. خواند و گفت چرا همین رمان از زبان کوروش نآورده؟ گفتم استاد از کوروش میراث تاریخی کم مانده است. همین اعلامیه‌اش است و یک چند کتیبه دیگر. لیکن گفتم دورا بیش از 55 کتیبه دارد. اگر که دورا را نوشتم از زبان دورا می نویسم و بعد 20 سال همین گفتگوزار من نوشتم همین دورای بزرگ به واسطه از زبان دورا هست. یعنی با زبان کتیبه های دورا آوردم. قهرمان اساسی دورا هست و دورا حکایت میکند سرنوشتش، چخل به تخت آمد، چخل مبارزه برد، چخل مثلا دشمنا بودن، چخل مثلا دولت ساخت، چگونه دشواری ها بود در عرصه دولت سازی، همین از زبان دورای بزرگ آمدگی هست. استاد یعنی که برای توصیف و جمع‌آوری مواد نوشتن این اثرهای تاریخیتان شما به واسطه به مکانهای تاریخی که همین حوادثهای تاریخی روی دادن سفر نموده بودید؟ البته انا برابر اون که سالنامه های کهن، سالنامه های فرض کردیم بابلی، عبری، مصری، اشوری را گرد آوردم و ترجمه همون ها را در تاریخ نامه ها، در مثلا سالنامه های تاریخی گرد آوردم. من به واسطه حرکت کردم که همون سرزمین هایی که مثلا همون هخامنشیان، ساسانیان، سامانیان دولتداری کردگان رفته ببینم و من همون سرزمین کوروش کبیر، قدمگاه کوروش کبیر 5 مراتب رفتم. پرسپول 7 مراتب رفتم. 3 مراتب قبر همون دورا را در استخر رفته دیدم. همدان رفتم، اکبتان هم میگفتن اونا. همون خرابه های همدان دیدم. یعنی شهر خود در جای دیگر است که خرابه هایش وجود دارد، همون دیوارهایی که ساختگی هستند. یعنی که در برابر همون شوش رفتم، شوش سوز میگویند، یکی از پایتخت ها بود. من واویلان نرفتم، واویلان چون که جنگ و جوش بود، واویلان رفته باید میدیدم، رفته ندیدم. لیکن برای گردآوری موادها من به واسطه سفر کردم. در رمان های تاریخی شما بیشتر استاد شما چی را به مردم رساندن میخواهید؟ یعنی که کدام رویدادها
و کدام جزئیات های مهم تاریخی هستند که ملت ما باید که داند از نقطه نظر شما؟ ببینید که همین جنگ شهروندی که در ما سر زد، این جنگ شهروندی کم کم آهنگ مذهبی هم داشت. این از ندانستن تاریخ سر زد. ما نماینده چندین تمدن ها هستیم. تمدن مثلا زردشتی، یعنی تمدن قدیمی که ما داشتیم، همون از یادها فراموش شدگی هست. این تمدن زردشتی در عهد دارا و بزرگ همچون دین معمول، گرچنده که دین دولتی قبول نکردن، در برابر دیگر دین ها حقوق برابر داشت. مثلا در سرزمین همین گفتیم دارای بزرگ یا کوروش کبیر 72 مردم زندگی میکرد. همه آنها دین های خود را داشتند. مثلا دین یهودی، دین آشوری، دین بابلی، دین اکدی، دین مثلا زردشتی، فارسی، همین دین ها مردم همین خدایان خود را میپرستیدند. برابر حقوق بودند. و همین نخستین چیزی که نخستین دستاوردی که اعلامیه کوروش کبیر داشت، برابر حقوق دین ها را اعلام کرد. گفت که من خدایانی که در بابل سرنگون شده بودند، خدایان را به بابل آورده بودند، خدایان قوم های دیگر را، یعنی اکدی و آشوری و مثلا دیگر را، یهودی را به مکان خودشون بازگرداندم. اگر آنها امکانیت نداشتند، من مبلغ دادم که رفته بازسازی کنند و خدایان خود را بپرستند. و چیزی از همه عجیب آن است که کوروش کبیر میگوید که من دستور دادم که کسانی که بی خدا هستند، یگان خدا را نمیپرستند، آزار ندهند، یعنی اتئیستان را آزار ندهند. عنعنه‌های دولت دنیوی قدیم را، دولت دنیوی ابتدایی را زمین نگذاشته 2500 سال پیش. یعنی که تفکر بلندترین دموکراتیا. بله، تفکر بلندترین دموکراتیا. مردم گذشته خود را بدانند که ما مثلا تمدن زردشتی داشتیم، تمدن مثلا مانوی داشتیم، تمدن مثلا مزدکی داشتیم، چندین تمدن ها را گذشتیم و این تمدن ها گرچنده که اعتراف شدن و نشدن در تاریخ هستند، نقش خود را دارند. و سپس تمدن اسلام اومد. برای همین به خاطر تمدن اسلام ما باید تمدن گذشته خود را انکار نکنیم. من میخوام همین رو مردم بدونن. یعنی تمدن های گذشته ما، دستاوردهای گذشته ما، تاریخ گذشته ما را که در مثال دولت هخامنشیان، در مثال دولت کوشانیان، در مثال دولت ساسانیان مردم بدانند و آگاه باشند. یعنی که استاد هدف همین که ارزش ها و فهمش ها و هویت ملی امان بالاتر از فهمش های دینی باید قرار گیرد در نوبت. بله، ما از هویت ملی و هویت تاریخی خیش آگاه باشیم. مثلا همون اسلام را کنکورانه قبول نکنیم. با سخنهای مثلا دشمنان ملت ما داده نشویم. چون که من تاریخ را بسیار ورقگردان کردم. مثلا چرا همین کردها که از دوره کوروش کبیر بودند هستند، ما 10 میلیونیم، کردها 45 میلیونند، لیکن دولت ندارند. برای آنکه اینها مذهب یگانه ندارند. کردها هم حنفی هستند در مذهب اسلام، هم شافعی هستند، هم یزیدی هستند، هم خریستیانین هستند و چندین مذهب ها دارند و همین 45 میلیون آدم یک جا آمدن نمیتوانند. گرچنده چندین کوشش ها بود که دولت مثلا همه کردها رو بسازند، نتوانستند ساخته. به خاطر آنکه همین دشمنی دینی، رقابت های دینی، جدایی پذیری دینی آنها رو نگذاشت که یک جا شوند، یک ملت متحد شوند، نگذاشته مینه. برای همین ما باید تاریخ گذشته خود را دانیم و داده نشویم به جدایی هایی که مثلا دشمنان ملت ما، دشمنان قوم ما به میان می افکنند. استاد، بسیار نقطه های جالب وابسته به
فهمیش ها مهمیتی دانستن تاریخ گذشته خود شما قید کردید و در اینجا من چند اثر شما را استاد صفحه‌گردان کرده بودم و خواندم هم و هر یک اثری که شما دارید استاد یک پیک هویتی دارد و از بزرگان ما یک بزرگی خاص نگاشته شده است. اما در این امروز ما اگر توجه کنیم به بزرگان ما دست درازی میکنند یا که به اصطلاح دیگر صاحب گشتند و باز یک نقطه دیگر هم این که در فیلم هایی که خارجی ها اساساً کشوران غرب به نمایش میگذارند در بسیار حالت بزرگان ما نه به اون بزرگی هستند روی نوار داده میشوند. شما وابسته به این چی نظر دارید؟ من فکر میکنم که همین استقلالیتی که اومد از همون شروع کرده همون دست و پای کشورهای همسایه و کشورهای خارجی که تا این دم مثلا اندیشه همجواری و همسایگی میکردن دستی همونو شد. من دور نمیرم یک چند مثال میبرم. مثلا همین تومیریس این مساگیت است. اگر مساگیت را جستجو کنید اینو با نیمیسای امروزه راست میگن، گیتای امروزه راست میگن، با گیتمانای اوکراینی راست میگن. یگان نزدیکی به قزاقی ندارن. زبانشون زبان پارسی مو هست. با شاخه های زبان هندو اروپایی میدرویند. فقط فرقیتشون همین است که آنها کوچمانچی بودن. آنها سواره بودن. در گردونه ها سوار شده مثلا همون چارویشون رو چرانده به سمت فرض کردیم همون چین می رفتن یا برگشته به سمت فرغانه می اومدن. ایران اعتراض کرد که تومیریس این ایرانی هست آخه ایرانی زبان است یگان نزدیکی به قزاق‌ها ندارد. و عجیب این است که من 2 ماه پیشتر در همین فیسبوک به یک موادی دچار در همین قزاقستان یک کاسه نقرگی یافته‌اند. همین کاسه نقرگی از 28 حرف عبارت است. حرفای رونی چیست که پیشما میگن. همین حرفای رونی با همون حرفای یونی چند کلمه قزاقی را نوشته‌اند. یک کلمش مسیر است. مسیر. یک کلمش تندیر است. همین علاقه 20 حرف شد قریب. در همین اساس کلمه مسیر و تندیر حتی بزرگترین همین شاعر توانای قزاق اولجاس سلیمانوف دعوا کرده است که قدیمترین خط دنیا خط قزاقی است. چون که ما تندیر این چکدان است، تندور است. ما تندور میگوییم امونه. مسیر این مصر است. همین با خط قزاقی نوشته شده است. خط قزاقی تاریخ 3500 ساله دارد. یا بدو گیرید کنفرانسیای بین المللی گرد آوردند. از تمام دنیا از امریکا سر کرده تا اروپا همون علما آمدن همین اندیشه‌شون بیان کردن، بعضی‌ها اعتراض کردن، لیکن همین کنفرانسیا همه علمای قزاق یک طرف ایستاده دعوا کردن که خط ما عصر 19 نه 3500 سال پیش پیدا شده. یعنی بعضی هنگامه‌های هست که هم خنده‌آور است هم مثلا ما رو وادار میکند که هوشیار و بیدار باشیم، مرد فرهنگ خود را حمایت کرده توانیم، فضای فرهنگ خود را بشناسیم تا که مثلا سینا و تا که مثلا بیرونی و دیگرها را صاحبی نشوند. گرچنده دعوا دارند ما هم از یک پایش بکشیم. آنگونه که من از یک پای کروش کبیر خپیدم که کروش کبیر نیای ما هست. اگر کسی میتواند مثلا هنر دارد باید به میدان مثلا همون فرهنگی و عرصه سیاست فرهنگی بیرون براید. مثلا بعضی هم به من میگویند که اینا در سرزمین پارس هستند. تو چه خیلی اینا را دعوا میکنی تاجیک؟ اینا از بلخ رفته‌اند.
پدرشون بابایشون از بلخ بود. من اثبات کردم در همین کتاب، در اساس همون نگاشته های قدیمه اثبات کردم که نیاگان کروچ کبیر و نیاگان دارا از بلخ رفتن. بلخ سرزمین ما هست، سرزمین نیاگان ما هست. از این خاطر فکر میکنم که البته ما باید خاموشی را پیشه نکنیم، باید پاسخ دهیم. هر کس به قدر امکان، هر کس به واسطه مطبوعات، مثلا به واسطه فیسبوک که فیسبوک رای شما را میگیرد، نوشتن گیرید، شبکه‌های اجتماعی با واسطه همون وسیله های اطلاعات خیلی زیاد شده است. در ما هستن البته نفران، من این کار نمیکنم، لیکن همین یک تلاش مثلا عموم ملی و یک تلاش مثلا چی میگوین پیگیرانه را کم دچار میشوید. استاد، یک سوال دیگر این بود که در جهانی که ما باید نیاگان خویش را به حد ارزنده معرفی نماییم و شما استاد تمام واقعه های تاریخی ما را به سوژه کینورمان های تاریخی به رشته قلم کشیدید. استاد، در محور اساسی اثرهای شما از فاصله بین واقعه های تاریخی با ادبیات چگونه پیوست شده است؟ تاریخ لباس ادبیات پوشاندن بسیار دشوار است. اینجا مثلا چی میگوین خیالات کم به کار میرود. مثلا من وقتی که همین اسماعیل سامانی را می نوشتم، در نوشتن اسماعیل سامانی محوشک آفریدم. محوشک این از خاندان سامان خدادها هست. این نبیره خاتون بخارا هست. خاتون بخارا یک شخصیت بسیار تاریخی هست که با مقابل عرب ها مثلا تلاش ورده دیگه است، با مقابل عبیدالله ابن زیاد، سعید ابن عثمان. من خواستم همین بر رمان اسماعیل سامانی داخل کنم و در همین یک خط سبز عشق جای دیم، چون که خط سبز عشق در تمام ایجادیات بدیعی یک وسیله کشیش است، یک وسیله جاذبه هست. لیکن وقتی که آموختم، باور کنید من در تاریخ نامه ها، در سرچشمه ها حتی زن اسماعیل سامانی را نیفتم. نیست. اسماعیل سامانی آنقدر مردی پاک برآمد که من نتوانستم همون محوشک که شخصیت تاریخی هست، نتوانستم که همون به عشق وارد کنم. نگنجید، هم در عقل من هم در فضای تصویر من. گرچه مقصد داشتم نتوانستم آفریده، چون که واقعیت تاریخی همین نمی برداشت. واقعیت تاریخی همین نمی برداشت. برای همین اسماعیل سامانی محوشک با یکی از شاگردان خود مثلا خاندار کرد، آنها صاحب پسر شدند و محوشک در نبردهای اسماعیل سامانی با مقابل امر الله جنگیدگی هست. به نبرد رفت، گفت من می جنگم برای وطنم. استاد، این یکی از نوگانی های شما، یکی از اثرهای نوی شما است، کتاب رمان اسماعیل سامانی، و ما باوری داریم که توسط این کتاب دوستداران تاریخ سیمای اسماعیل سامانی را به گونه نو کشف خواهند کرد. و استاد، ما اگر که به اثرهای شما توجه کنیم، شما بسیارتر نقطه نظر خویش را روانه ساخته بودید به عهد باستان، یعنی به گذشتگان دولت هخامنشیان. چی وادار کرد که شما رو بیارید به شخصیت بزرگ چون اسماعیل سامانی و یکی از بزرگترین و نمایانترین دولت‌های ملی ما تاجیکان، دولت سامانیان؟ و اسماعیل سامانی را شما چگونه کشف کرده؟ سلامت باشد. من به نوشتن رمان اسماعیل سامانی اگر گویم که سالهای 97 و 98 سر کردم، ممکن باور نکنند. من مواد خون داشتم، دیدم که اثرهای تاریخی بخشیده به همون جشن 1100 سالگی سامانیان
بسیار شد و بنده همین خفا ماندم و من قریب 7 سفر کردم و همون سرزمین هایی که اسماعیل سامانی ضبط کرده است و بخارا و سمرقند و کرمینه و فراب، حتی زم گفتگی جایی که زم این گذرگاه است. این اسماعیل سامانی در همون زم از زم فریب داده همون لشکر امر لیث احاطه میکند، گویا که به بخارا میرود و یا گمان میکنند که این رفت، لیکن اسماعیل سامانی خفا گشته شبانه از همون گذرگاه زم از دریای عموم میگذرد و شبانه شباخون زده احاطه کرده شکست میتید، اسیر میگیرد. من همون زم رفته دیدم. در همون زم متاسفانه آخرین پادشاه سامانی ابو ابراهیم منتظر مقبرش بودند. ما شب رفتیم، بعد با من گفتن که همینجا یک مقبره هست، گفتن همون مقبره پرچم علمدار هست، گفتن علمدار. بعد من نرفتم، بعد پشیمون شدم که من در همون زم با مقبره همون ابو ابراهیم منتظر نرفتم. رمان ابو ابراهیم منتظر من نوشتم، واپسین پادشاه سامانی در چاپ است، مبلغ یافته دادم، باید چاپ شود روزهای نزدیک. اگر چاپ شود باور دارم که یکی از نسخه اولینش به شما میرسد. یعنی که من گفتنی بودم که با نوشتن اسماعیل سامانی من قریب 20 سال آمادگی دیدم. هر یک وطن رفته دیدم، ترچشمه را ورق زدم، جستجو کردم، کفتم. همون مقبره اسماعیل سامانی را مقبره های سمرقند رفته دیدم، همش دیدم، چون که پایتخت اول سمرقند بود آخه. همش به چشمم دیدم، مواد گرد آوردم و بعد نوشتم 2 خط تصویر دارد. خط تصویر 1000 سال 1100 سال پیش دوره اسماعیل سامانی و خط تصویر عهد نوین، یعنی خط تصویر استقلال و دولت سازی ما. یا 2 خط تصویر است. وقتی که همین خط تصویرها را یافتم بعد من نوشتم. نباشد گفتم برات عبدالرحمن تو همین رمان اسماعیل سامانی را همین گپای تاریخ نویسی را تکرار کرده چیکار میکنی؟ همونا گفته یعنی که فلان جا مرد، فلان جا جنگ کرد، تو همونا تکرار میکنی. نویسنده باش، چیزی نوفر. شما خیلی نقطه جالب گفتید وابسته به اونه که در رمان اسماعیل سامانی شما 2 خط سوژه دارید. زمان صاحب استقلالی تاجیکان در زمان معاصر و 1100 سال پیش، این چگونه هست؟ ببینید که وقتی که به نوشتن همین اثر من سر کردم، گفتم برات عبدالرحمن تو زمان اسماعیل سامانی را به یاد بیار. در کدام مرز و بوم اسماعیل زندگی میکرد؟ از قسمت شمال خزرها بودن، غوزها بودن، آغوزها بودن. از قسمت شمال، از قسمت غرب روم عرب ها بودن. از قسمت شرق قراخانی ها بودن. از قسمت شرق جنوبی غزنوی ها بودن. اسماعیل سامانی و سامانی ها در همین فضا زندگی کردند. بعد مثلا سلجوقی ها اومدن، دیگر اومدن. فقط فضای دولتداری اسماعیل سامانی بسیار وسیع بود. اسماعیل سامانی نصفی همین سرزمین ایران کنونی را تا خلیج فارس و تا رای، یعنی رای تهران امروزه، تا تهران زیر دست داشت. اون طرف تا مثلا همون بحر کسپی و تبرستان و گرگان و مازندران و دیلمان زیر دست داشت. لیکن فضا را مقایسه کن، همون فضا 10 مراتب تنگتر شدگی هست، لیکن همون فضا هست، همون همسایه ها هستند، کمتر فرق میکنن. فقط ما مثلا 80-90% همون سرزمین بودگی را از دست دادیم با شهرهای بزرگمان. از این خاطر
خوبش تو دو خط تصویر کن، خط دوره اسماعیل سامانه و خط دوره استقلال سازی ما. و کوشش کردم که همین آفرم در برابر این. وقتی که به همین اسماعیل سامانه دست درازی کردن سر شد، اینا ترک برآوردن، سامان کاه گفتن، کاه شهر سامان جای کاه هست گفتن، سامان که هست آخه انا. و اسماعیل سامانه را ترک برآوردن. من کوشش کردم که برای حمایه اسماعیل سامانه، نسب اسماعیل سامانه، سراولاداش کی بودن، از کجا پدید آمدن، خیلی بخارا آمدن، کی به سمرقند رسیدن، همه همینا فرا گرفتم. و در دوره استقلالیت نوین همون تلاش و پیکارهای دولت سازی را تا کشادن پیکره اسماعیل سامانه من فراهم آوردم. دوره استقلالیت ما برای ما آسان نبود، بسیار دشوار بود. حرکت های جدایی خواهی زیاد بودن، دشوار بود، لیکن جای دادم. چون که این تاریخ است، از این صرف نظر کرده نمی شود. در دنیا قریب 5000 زبان است. زبان تاجیکی ما همچون زبان دولتی اعتراف شد در عرصه جهانی، همچون زبان دولتی اعتراف گردیده است. ما باید از این افتخار کنیم و باید همین دولت و ملت و هویت ملی و همین تاریخ خود را، تاریخ گذشته و تاریخ آینده خود را صاحبی کرده توانیم. فرزندان ما باید با تکنولوژی های نوین مسلح شوند. جوانان باید دستاوردهای نوین علم، دستاوردهای نوین تکنولوژی را از خود کنند و ملت و زبان و وطن و کشور خود را حمایت کرده توانند. در عرصه جهانی سخن گفته توانند، صدا بلند کرده توانند. برای آنهایی که در اساس 28 حرف میگویند که ما تاریخ خط ما 2500 3000 سال پیش است و آنها سخن گفته توانند، حمایت کرده توانند. ما تاریخ داریم، تاریخ بای گذشته داریم که یگان ملت ندارد. همون حمایت کرده توانیم، معرفی کرده توانیم و جهان گفته توانیم که ما صاحب همین تاریخ هستیم. همین من میخواستم بگویم برای تماشابینان. امیدوارم که این صحبت های ما در برنامه های دیگر ادامه داده خواهند شد. و در این برنامه شما چی گفتنی دارید با بینندگان تلویزیون سیاهی و هنرهای مردمی؟ تلویزیون سیاهی راهگشا، راهنما، خطبنمای دستاوردهای سیاهی ملت باشد. یک بار دیگر استاد اظهار سپاس برای اونه که به برنامه ما تشریف آوردید. بینندگان ارجمند، بار دیگر یادرس میشویم که مهمان برنامه در مسیر تاریخ بودند نویسنده خلقی جمهوری تاجیکستان استاد برات عبدالرحمن. و تا برنامه های دیگر تن صحت و خانه آباد و نیک منش.